زی جبر و ظلم اسکندر، زی خونخواری چنگیز خان، نزاع دین و مذهب ها و بیدادی جهانگیران، از آن سوداگران شهر قلابان و حناتان، از آن دزدان مال و خویش و هم میراث اجدادان، زی دست منقط و ترک و عرب از جهل بربرها، زی انداز و خراج و باج از درگاه بیدرها، زی چاه و کنده و زنجیر از زندان و زولانه، زی منبرهای بی پایه، زی مسندهای شاهانه، زی دست سرنوشت خویش از تقدیر پیشانی پناه آوردی در کوهسار ای مردی کوهستانی. زی دست سنگ دلها و زی بار سنگی ایام، به سنگستان پناه آوردی و بس ناله ها کردی، که گویی خویش را از تحت کوه غم رها کردی. سری کوهی بلند خانه کردی تو، به یاد روزگاری خوش جهان را پر از افسانه کردی تو. سری کوهی بلند غوغا کنم من، تو را از بوی گل پیدا کنم من، تو که از بوی گل پیدا نمیشی جوانی را به غم سودا کنم من. سری کوهی بلند نی زنم من، شتر گم کردم پی زنم من. شتر گم کردم با بار کاشی، گل گم کردم بلکی تو باشی. زی شه آموختی تمکین ثبات از کوهسارانش، سرود از سبک دریاها فغان از آبشارانش. کجای چشمه دیدی ورا بحری دمان خواندی، کجا یک پل زمین دیدی چو دشتی بیکران خواندی. تو با آن سربلندی ها، با آن همت بلندی ها، با آن عزم بلندی خواه، آن ذوق دل آگاه، بلندی کافتی عمر، بلندی یافتی عمر. بلندی کافتن عمر تلاش تو نظام توست، بلندی در بلندی یافتن حسن مرام توست. بلندی کافتن عمر تلاش تو نظام توست، بلندی در بلندی یافتن حسن مرام توست. تو حق داری فرود آی زی اوج قله ها پایان، تو حق داری فرود آی زی تار کوه ها آسان. ولیکن حد نداری تو به آن هیبت به آن حلقت، فرایی یک قدم پایان زی تار قله همت. زی بس که سربلندی های کوهساران زی نام توست، بلندی های هر یک کوه از بلندی های مقام توست، مقام توست. دوستان عزیز، همه ما و شما را، مردم تاجیک تاجیکستان را، مردم تاجیک خارج کشور را در پناهش نگهدار باشد. تاجیکستان به پیش دوستان عزیز من.